درس امروز ه. ه مثل حرم، حرم. ه مثل حرم. ه مثل اسلحه، اسلحه. ه مثل اسلحه. ه مثل مجروح، مجروح. ه مثل مجروح. ه مثل حشره، حشره. ه مثل حشره. ه مثل ریحان، ریحان. ه مثل ریحان. ه مثل تسبیح، تسبیح. ه مثل تسبیح. ه مثل حلزون، حلزون. ه مثل حلزون. ه مثل صحرا، صحرا. ه مثل صحرا. ه مثل تفریح، تفریح. ه مثل تفریح. روش صحیح به دست گرفتن قلم. دقت فرمایید. با طریقه نوشتن حرف ه آشنا می‌شوید. ه غیر آخر، ه آخر. ترکیب کنیم و بخوانیم. ه با ا، ه مثل حسن. ه با ا، ه مثل حساب. ه با او، هو مثل حرمت. ه، ه، هو. ه با آ، ها مثل حال. ه با او، هو مثل حوریه. ه با ای، هی مثل رحیم. ها، هو، هی.